فیلسوف نوشته است که حدود زمان در عالم واقعی خیلی بیکران و طولانی است که اول و آخر آن را کس نمی‌داند. ولی از همین فاصله طولانی زمان به انسان برای زندگی کردن فاصله خیلی ناچیز جدا شده است که آن به قدر یک میشه زدن است. انسان‌های عاقل و وارسته با درک این حقیقت به واقعیت عمر انسانی می‌کوشند. این است که پیراهی طی کرده اشان آموختنی است و زندگیشان فرق کننده. قهرمان نوبتی برنامه پیراه عالم سرکار و سرمحصول شخصی است که در رشد علم تاجیک سهم گذاشته است. استاد عزیز صاحب مکتب می باشند. معلم استاد بزرگ هستند. خدمت بسیار شایسته و قابل ملاحظه استاد در زمینه آماده سازی کادرهای علمی است. استاد اولین مرتبه با ما از فن ترجمه سینخرونی درس می گفتند. کارمند شایسته تاجیکستان پروفسور عبدالسلام محمد نظروف زاده شهر خاروغ است. او در این مکان در عائله دهقان زحمتکش به دنیا آمده است. پدر ما دهقان که بود، ما بسیار می رفتیم خاطرشون یاردم میکردیم. فارغ از درس مثلا روزهای شنبه یک شنبه ما رو به مهنت کردن بسیار وای کرده بود، بسیار تربیت کردن که مهنت دوستی که از مهنت مثلا یک حلاوت میگیرد، که از مهنت آدم یک معنویات میگیرد، از مهنت آدم مثلا رزق روزی زندگیش رو خیلی پیش میبرد. این یک همین چیز است که مثلا من حاضر فکر میکنم که من سن سال ما که مثلا قریب 70 به 75 هست، اینقدر چیز مهنت دوستی و گویم که از پدر میراث مانده است. دانش اولیه را در زادگاهش میگیرد. او میگوید که هنوز هنگامی که در صنف سیوم میخواند در شهر خاروغ مکتب اینترنت به فعالیت آغاز کرد و او دوام تحصیل را محض در همین مکان گرفت. مکتب اینترنت با امکانیت تکنیکی و جلب آموزگاران صحوی شرایط خیلی خوب را برای شاگردان فراهم آورده بود. یک مکتب تیپ نو اون دوره میگفتند مکتب اینترنت پیدا شد، تأسیس دادند در اتحاد شوروی. گفتن که مکتب‌های تماما تیپ نو هست، مثل اگر به دوره زمان حاضره مقایسه کنیم، مثل اون لیسه و گیمنازیایی که حاضره هستن، همون دوره همین مکتب اینترنت ها همین یک نوع تیپ نوع مکتب ها بودن و ما رو به همون مکتب دادن. وقتا من بسیار چیز از اون مکتب آموختم. تحصیلشون تماما دیگر فرق میکرد. خب طلبات نسبت به وی بود، خیلی خوراک و پوشاک هم تامین بود. عبدالسلام هنوز از زمان مکتبخانه به علمهای جامعه شناسی مراغ ظاهر می کند و استادان او را در قطار دیگر همسالانش به همان گروه انتخاب می کنند که آنجا فنهای جامعه شناسی بیشتر درس داده می شد. من از همون صنف نهم سر کرده، حاضر ما میگیم تعلیم تفریقی. مثلا صنف ها رو تقسیم میکردن به یک گروه صنف، مثلا 4 تا 5 تا یا 3 صنفی، مثلا یک 10 من 9 باشد. اگر همه مثلا یک صنفش مثلا شیمیای فیزیک را می آموخت، چکار می آموختن، ساعتاشون زیاد بود. یک چیز دیگر فنهای جمعیتی رو، تاریخ و جمعیت شناسی و سیاست شناسی هم چیزا رو بسیار می آموختن. یک تا دیگرش متماتیک و دیگر چیزا رو می آموختن. یعنی که همین تعلیم تفریقی در همون وقت حاضر من بسیار آدمو در باره هم گپ می‌زدن. همین دوره شوروی همین چیز خیلی نقض برای ما داشته بود و ما هم در گروه فنهای جمعیتی صنف ما مشخص شدگی بود. یعنی که ما تاریخ رو بسیارتر می آموختیم، ادبیات رو می آموختیم. یک فن جمعیت شناسی بود اون دوره، همونا بسیارتر می آموختن. ناظر بفکرم حقوق و جامعه می گویند. شرایط خوبی مکتب اینترنت زمینه می‌گذارد تا
تا تنها از یک مکتب در یک مفصل بیش از 20 نفر به مکاتب عالی کشور داخل شوند. میان آنها البته عبدالسلام نیز بود. او حجت‌های خود را به فاکولته زبان‌های خارجی دانشگاه آموزگاری تاجیکستان می‌سپارد. که مکتب رو ختم کردیم، خیلی شد که باز زمین یک دوره گویم که ریفورم های دوره شوروی صنف های 11 را بستند و مکتب های میانه هم صنف 10 ختم کردن و هم صنف 11 در یک سال ختم کردن و همین خیلی شد که برای داخل شدن به مکتب های عالی یک گویم که یک رقابت خیلی سخت‌تر شدگی بود. لیکن از بس که در همون مکتب اینترنت تعلیم ساخت شوی برامون داشته بود و طلباتش خیلی سخت بود، ما آماده شده بودیم. قریب که همه از 26 نفر همصنفای ما قریب که 20 نفرش به مکتب‌های عالی وارد شده بودند و مکتب‌های عالی رو ختم کرده باز در ساحه‌های گوناگون فعالیت می‌کردیم. اصلا در مکتب میانه یک استاد زبان انگلیسی داشتیم، شیرین بیگ نام داشتند. ما بسیار یک مهر محبت و زباندانی همون کس به ما یک نمونه شدگی بود که ما بگفتیم که همین استاد مثل استاد خود ما یک زبان را آموزیم و البته اون دوره درباره ترجمه و دیگر چیزا فکر نمی‌کردیم، چون که یک استاد زبان انگلیسی شدیم که زبان انگلیسی رو دانیم و کشورهای خارجی سفر کنیم، مثلا جهان رو بینیم یا ترجمه کنیم. این نوش البته ترجمه بعد آمده، لیکن دوره اول همین یک آموزگاری زبان انگلیسی شدن و وای بود که مثلا زبان انگلیسی، ادبیات که دیگر کشورها رو آموختن از همینجا سر شده بود. تلاش، کوشش و توجه خاصه عبدالسلام سبب می‌گردد تا او میان همسالانش مقام داشته باشد. او میگوید که شاید معاشرت، آداب و لطف و مهربانی استادان سبب شده باشد تا بیشتر و بیشتر این پیراهه را دوست داشته باشد. زیرا از هر سخن و از واخوری با استادان بزرگ چیزی را می‌آموخت، چیزی را از خود می‌کرد. دانشگاه پداگوژی گویم که دوشنبه یکی از دانشگاه‌های با نفوذ و قوت شمرده میشد، چون که متخصصان بسیار سیر تجربه و دانشمند داشت. بیشترشون از البته از روس زبان بودند، روس‌ها بودند و دیگرها هم بودند که مثلا در بین آنها بهترین استاد ما یک خانم مکسیمنکو ایوگینی واسیلیونا نام داشت. بسیار یک زنک مهربان، مثل مادر مهربان بود. هم چنان تربیت میکرد، چنان تعلیم میداد که مثلا مادروار. حتی مثلا دانشجویان وقتی که مثلا کماکوسی میداشتند یا مثلا تا یک تنکسی پولی داشته بودن، مثلا میگفت که کسی پول مثلا خوراک نداشته باشد من میتیم، بعد که سرپول شده با گردنده میتیم. همین خیلی هم بود. عبدالسلام محمد نظروف بعد ادای خدمت حربی برای فعالیت به کافدرای زبان انگلیسی دانشگاه دولتی تاجیکستان امروزه دانشگاه ملی تاجیکستان می آید و اینک بیش از 50 سال می شود که در این درگاه معرفت در وظیفه های گوناگون فعالیت دارد. او رساله علمی خود را ماه اپریل سال 1986 در دانشگاه دولتی جمهوری گرجستان دفاع نموده سزاوار عنوان نامزدی علم‌های فیلولوژی گردیده است. در دانشگاه که باشد باید حتما به علم هم مشغول شوید. استاد دانشگاه وظیفه دار است که هم تعلیم تربیت را به عهده گیرد، هم در ساحه علم هم گویم که سهمگذار باشد. با در نتیجه من 51 سال هست که ما در دانشگاه ملی تاجیکستان اجرای وظیفه نمودیم، با تعلیم و تربیت دانشجویان مشغول هستیم
در این مدت رساله نامزدی رو حمایت کردیم، رساله دکتری رو حمایت کردیم، عنوان پروفسوری رو گرفتیم و نهایت با فرمان پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال 2020 به ما عنوان کارمند شایسته تاجیکستان سرفراز گردیدیم و البته این گویم که این عنوان فخری این یک اعتراف زحمت و مهنت های مثلا 50 ساله بنده می باشد. من خود را بسیار خوشبخت می شمارم که از جمله اون اساتیدی که در زندگی من نقش داشتن یکی استاد محمد نظروف است که سالهای طولانی است ما در چهار دیوار دانشگاه یک جا کار میکنیم. استاد از استاد فرق دارد. استادان زیادی هستند که در طول زمان در دانشگاه فعالیت کردن، فعالیت خوب هم کردن، اما خیلی ها هستند که زندگی متوسط داشتن. من زندگی متوسط به معنی نقش آنها در زندگی دانشگاهی، در حیات دانشگاهی، در روند آموزش و پژوهش. اما اگر این را مقایسه کنیم با کارنامه استاد محمد نظروف، نخستین نکته‌ای که باید عرض شود این برخورد استاد، مناسبت استاد با پیشه بسیار رنج آور و بسیار رنجزای معلمی است که نه هر کس میتواند این رنج را تحمل کند، این رنج را بکشد، چون حاصل این رنج رسیدن به سرزمین های سبز و به سرزمین های خوشایند است. ماه نوامبر سال 1993 عالم جوان عبدالسلام محمد نظروف به دانشگاه بریتیش کلمبیای شهر وانکوور کانادا به فاکولته زبان انگلیسی برای تکمیل اختصاص و دوام دادن تحقیقات علمی دعوت می شود. پس از بازگشت از کانادا ماه سپتامبر سال 1994 محمد نظروف فعالیت خود را همچون دسنت و مدیر کافدرا در دانشگاه دولتی تاجیکستان ادامه می دهد. سال 2013 محمد نظروف رساله دکتری در موضوع تشکل و تکامل فرهنگنگاری ترجموی تاجیک در عصر 20 و اول عصر 21 با مصلحت و راهنمایی پروفسور پروانه جمشید در دانشگاه ملی تاجیکستان حمایت کرده سزاوار عنوان دکتر علم‌های فیلولوژی گردیده است. سالهای آخر پروفسور محمد نظروف با لغت‌نگاری تاریخی، بازیافت و تحقیق و بررسی لغت‌های دو زبانه فراموش شده یا به محققان نامعلوم مشغول شده. در این ساحه لغت‌نگاری دو زبانه تاجیک به دستاوردهای نظررس یا به عباره دیگر کشفیات حقیقی علمی در تاریخ لغت‌نگاری نائل گردیده است. او مؤلف بزرگترین لغتنامه در تاجیکستان است. روی علم البته خیلی مشکل است. با اون خزیده برآمده، پویا رو خراشانده، گویم که دستا رو آبوله کرده برآمدن در کار است. اگر دو دوره رو مقایسه کنیم، دوره شوروی، در دوره شوروی امکانیت فقط تعلیم بود. ما در دانشگاه استاد بودیم، تعلیم میدادیم و دیگر امکانیت های مثلا ترجمه و این ترجمه از بیوسته از زبان تاجیکی به انگلیسی، از انگلیسی به تاجیکی امکانیت ها نبودن، چون که این کارها رو در مسکو انجام میدادن. امکانیت خارجه رفتن هم نبود. البته در دور استقلال تماما دیگر وضعیت تماما دیگر است، آزاد است، امکانیت ها فراوان هستند، خیلی امکانات فراوان پیدا شدن در دور استقلالیت، چه از نظر گویم که فعالیت استادان، چه از نظر فعالیت علمی. مثلا ما وقتی که خواستیم یک لغت گویم که یک کتاب ترجمه کنیم، چند کتاب رو ما فرمایش دادن که همین کتاب رو ترجمه کنید. ما وقتی که به ترجمه دست زدیم
میبینم که لغت نیست. من لغت انگلیسی تاجیکی برای ترجمه کردن کتاب لغتنامه الهام آمد که باید یک لغت را هم باید ترتیب داد. در نتیجه وقتی که به ترجمه ها مشغول شدم آهسته آهسته یک لغت را هم کتاب لغت انگلیسی تاجیک هم وای کردم، ترتیب دادم و سال 2000 یکم نشرش را با در حجم 13,000 سرواژه لغت نشر کردم و آهسته آهسته با نشر دوم و نشر سوم و نشر چهارم تا امروز تا به 100,000 کلمه و عباره از زبان انگلیسی به زبان تاجیکی ترجمه شدند. این کتاب چاپ شده است، در دست دانشجویان هست. در هر یک کشور، در هر یک ولایت، مضافات، ناحیه و روستا شخصیت هایی می باشند که اون مناطق را آنها روشنایی میکنند و فرزندان اون مناطق از برکت این شخصیت ها مستفید می گردند. در اون منطقه ها یک رشد و یک ترقیات می شود. نقش استاد گرامی دکتر علم های فیلولوژی پروفسور عبدالسلام محمدنظرов در نه اینکه در کافدرا در دانشگاه ملی، در تمام قلمرو جمهوری تاجیکستان و بیرون از جمهوری نیز خیلی مؤثر می باشد. در طول فعالیت خیش بنده 23 سال شد در دانشگاه ملی به صفت استاد زبان انگلیسی فعالیت میکنم. من بسیار چیزهای نادر را از این استاد سختگیر و خیلی مهربان من بسیار آموختم و استاد عزیز صاحب مکتب می باشند. معلم استاد بزرگ هستند، همچون محقق دقیق بسیار دقیق تحقیق کارهایشون فعالیتی پرثمر که دارند بسیار هم فراخ‌پذیر هستند، دقیق کار هستند، بسیار استاد خوش‌معامله هستند. هنگامی که ما در کورس سیوم می‌خواندیم، استاد اولین مرتبه با ما از فن ترجمه سینخرونی درس می‌گفتند. در وقت درس آنها، وقتی که با ما درس می‌دادند، اولین مرتبه آنها با ما یک استاد سختگیر و یک نمیدونم استاد جدی به نظر رسید. در روند درس وقتی که ما با سوال‌های آن کس جواب می‌دادیم و آن کس از ما موضوع‌های دادهشون رو می‌پرسیدند، بسیار هم یک استاد حلیم و مهربان به نظر می‌رسیدند و ایشان به نهایت استاد بزرگ هستند و بسیار شاگردان خود را در ساحه علم و ساحه لغتنگاری به پایه رساندند و به نهایت در رشد جامعه سهم ارزنده دارند. محمدنظرов در ساحه فرهنگنگاری ترجموی عملی تاجیک نیز حصه‌گذاری کرده است. یعنی او دانش، عقیده و اندیشه های نظری، لکسیکوگرافی معاصر خود را در تهیه فرهنگنامه های گوناگون عملی نموده است. سلسله فرهنگ های انگلیسی تاجیکی او که نشر سیوم و تازه ترینش در سال 2021 روی چاپ آمده است، در حجم 100,000 کلمه و عباره چاپ شده دسترس خوانندگان تاجیک گردیده است. در دوام 20 سال آخر فرهنگ انگلیسی تاجیکی استاد محمدنظرов تدریجاً از نشر به نشر مکمل و وسیع گردیده زیاده از 12,000 نسخه آن روی چاپ آمده است. این فرهنگ در تاریخ فرهنگنگاری دو زبانه انگلیسی تاجیکی معاصر تاجیک در کشور و بیرون از آن مکمل ترین اثر بوده در لغتنگاری ترجموی تاجیک صحیفه نوی می باشد و برای سرعت بخشیدن به آموزش، تعلیم و تحقیق زبانهای انگلیسی و تاجیکی از طرف محققان دستور بی‌بهای دانسته شده است. اساتیدی که در زمینه فرهنگ و فرهنگنگاری
سالهای طولانی کار کردن زیاد داریم، ولی کاری او دگرگونه بود، چون او یکی از مؤلفان نخستین فرهنگ‌هایی بود که در زمینه زبان انگلیسی و زبان تاجیکی چیکار کردن، تدوین و به چاپ رسانیده و میان مردم و میان در جامعه علمی پهن کرده شدند. این نه تنها نخستین بود، این کاری بود که ادامه داشت و در 12 سال اخیر چند نمونه از فرهنگ ها از جانب استاد چه شدن به چاپ رسیدن، هم تدوین و به چاپ رسیدن، که ما گفتیم این موفقیت بزرگ که استاد و موفقیت بزرگی زبانشناسی تاجیک در این 12 سال اخیر و مخصوصا در دوران استقلال بود. بعد از این کار دیگری که استاد در این سالها انجام دادن، این کار بسیار سنگین و کار بسیار دشوار ولی خوشایند ترجمانی است. آثار زیادی ارزشمندی را از زبان انگلیسی و زبان تاجیکی برگردان کردند. خیلی کتاب هایی که جامعه ما، جامعه علمی ما، جامعه ادبی ما با آن نیاز داشتند، آنها را ترجمه کردند. محمد نظروف مؤلف زیاده از 200 مقاله، کتاب و رساله، монографияҳой و دستورهای تعلیمی، لغتنامه و فرهنگ‌های انگلیسی تاجیکی میباشد. همزمان بیش از 25 کتاب را از دیگر زبان‌ها برای خواننده تاجیک ترجمه نموده است. اثر و مقاله‌های پروفسور عبدالسلام محمد نظروف در جمهوری تاجیکستان و بیرون از آن، از جمله در شهرهای مسکو، وینا، لندن، مدیسون امریکا و اکسفورد بریتانیای کبیر و شهرهای دیگر چاپ شدند. و آخرین کار ارزشمندی که استاد انجام دادن، این ترجمه اسیان مقنع به زبان انگلیسی بود که در امریکا به چاپ رسید. کاری که خیلی مدت زیاد ادامه داشت و کار شایسته انجام شد و رجوع کردن به این اثر استاد عینی هم زمینه های زیادی داشت. زمینه نخستینش آشنا ساختن غربیان به این اثر بزرگ و زمینه های نوشتن این اثر از جانب استاد، چون اسیان مقنع در بسیاری از مأخذهای علمی و ادبی ما اطرافش صحبت شده و غربیان نیز به این توجه خاص داشتند، ولی تا امروز جامعه غربی به این اثر آشنا نبود که توسط ترجمه استاد اکنون به این اثر آشنا است. در ساحه علم هم در زبانشناسی مقایسوی تاجیک بسیار موضوع ها هستند که هنوز علمان دست نزدند. مثلا ما شاگردان را با آن وادار میکنیم که همین موضوع هم تحقیق شود. خب در ساحه مثلا ترجمه، من بسیار کتاب ها رو گویم که قریب زیاده از 20 کتاب 20 چند کتاب مثلا ما از انگلیسی به تاجیکی و از تاجیکی به انگلیسی ترجمه کردیم. اصلا کتاب های فرهنگی و گویم که معرفتی و تاریخی هستند که از بس که ما کتاب های ادبی رو هم سالهای اخیر سر کردیم ترجمه کردن. برای خدمت‌های صادقانه به وطن عبدالسلام محمد نظروف با مکافات دولتی کارمند شایسته تاجیکستان و چندین افتخارنامه‌های وزارت معارف و علم و دانشگاه ملی تاجیکستان سرفراز گردیده است و از انتخاب پیروهای خود و زحمت‌های کشیده‌اش راضی است و امید دارد که پیشه او را شاگردانش دوام می‌دهند و در رشد علم تاجیک سهم می‌گذارند. در عموم خیلی راضی هستم که اون چیزی که مثلا نقشه داشتم و اون چیزی که گویم که یک فکرهای ایجادی و مثلا علمی و در نقشه بود عملا اجرا شدند، لیکن باز هستند نقشه های دیگری که مثلا هر یک کاری که انجام میتید با اون کار میگه که با اینش را هم کردن در کار است.
برای همین مثلا در ساحه لغت نگاری همین لغت که مثلا ما لغتنامه‌ای که ما ترتیب دادیم که با 100,000 با اون رو سایکل دادن در کار است. اون لغت رو سایکل دادن در کار است. البته بسیار به طلبا جواب داد. 100,000 این یک وای است، این یک رقم خیلی کلان هست. خود کتاب هم قریب از 1000 صفحه زیاد است، لیکن باز دوام دادن در کار در این ساحه.